امشب پلیتیک به سانسور فرهنگی نمیگوید و دخالت حکومت در تولید فرهنگی هنری را نامشروع می‌داند. در این برنامه پلیتیک 600 دفعه در امور متفاوت مملکت اعلام موضع می‌کند که با هیچ کدام مخالفتی ندارد ولی خوشبین هم نیست. این هفته هر کس بر این تخت نشست، پیمان خود با ما شکست، از ما گسست و بعدش شب خوش عزت زیاد. علی اکبر موسوی خوئینی اینجاست. آقای موسوی نماینده مجلس ششم بود و حرف برای گفتن زیاد دارد. در انتهای برنامه پلیتیک هفته را من بزن تو بزن شاه مردان بزن معرفی می شود. پیام مثبت اندیشی این برنامه از طریق ماهواره تصویری رادیو فردا با خوشبینی هر چه تمامتر، مخالفتی ندارد. 29مین قسمت پلیتیک از همین الان با سلام و صلوات شروع می شود. ملت سلام، من حامد حسینی هستم و این پلیتیک است ملت، برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گوت نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. من خوشبین نیستم، مخالفتی نمی کنم اما خوشبین نیستم. بدبختی ما ولی از اونجایی شروع شد که روزی ز سر سنگ یه چیزی به هوا خواست و فرمود من در سخنرانی اول سالم گفتم که به انقلاب خوشبین نیستم و به جایی نمیرسد ولی مخالفتی هم ندارم. پس از آن بود که ز پلشک آیید و مهمان عزیزم ز در آیید و در نهایت خوشبینی ایشون و تمام متعلقین و وابستگانشون تا همین الانش هم میگن دیدید که انقلاب به جایی نرسید. اینطوری شد که با اینکه امام راحل به دولت موقت که اکثرشون کراواتی بودن خوشبین نبود ولی مخالفتی هم نداشت و دولت موقت به فرمان همان جناب آقای راحل تشکیل شد و درست 9 ماه بعد اوضاعی براشون ساختن که همه دست جمعی استعفا دادن رفتن دنبال کار زندگیشون و بدین وسیله خوشبین نبودن آن بزرگوار بر تمام مستضعفان جهان نمایان شد و دولت موقت به جایی نرسید. یعنی اگر انقلاب در اول تشکیل دولت موقت حامله شده بود، آخر دولت موقت فارغ، که البته ما به اون بچه خوشبین نبودیم ولی خب کلا مخالفتی هم نداشتیم. بعد از اون بود که دوباره با اینکه همان جناب آقای راحل در سخنرانی اول سال گفته بود که من به اون آقا خوشبین نیستم ولی مخالفتی هم ندارم، زد اون آقا هم چنان زیر آبش خورد که نفهمید نادر کجا رفت و اولین منتخب ملت ایران در طول هزاران سالی که ملت در کف انتخابات یک نفر بودند رأی عدم کفایت گرفته، اونم رفت همون جایی که دولت موقت رفته بود. در همین راستا جناب آقای راحل فوری گفت من اول سال گفته بودم که من به اون آقا خوشبین نیستم و دیدید که به جایی هم نرسید و ما از این همه قدرت پیشگویی در انقلاب کف کردیم و مخالفتی هم نداشتیم گرچه خوشبین هم نبودیم. توی اون هیروویر جناب آقای راحل نسبت به پدیده پوشش و حجاب هم خوشبین نبودند ولی خب اولش مخالفتی هم نداشتند و به همین مناسبت پاترول تو خیابونا با اسپری و پونز و تیغ موکتبری با مهربانی و رأفت مردم رو تعارف به معروف کردند که این دفعه خوشبینی آقا به جای رسید. تو همون سالها با اینکه فرماندهان نظامی ایران خوشبین نبودند ولی مخالفتی هم نداشتند و راه قدس از کربلا همینجوری گذشت و دوباره برگشت و همینطور که داشت میگذشت قطعنامه 598 با نهایت سربلندی پذیرفته شد و آن راحل عزیز دوباره در جا گفت من از اولش هم به گذشتن راه قدس از کربلا خوشبین نبودم و دیدیم که جاده سازی بین قدس و کربلا هم به جایی نرسید، مخالفتی نیست. این دفعه ملت ایران اومدن بگن که رو برم که یه دفعه اون آقا رحلت جانگداز کرد. این یکی آقا اومد جاش کی؟ همین جناب آقای اما فرمودن چرا ندارید آقای خامنه‌ای. یه 7-8 سالی که گذشت یه محمدی برای اصلاحات و این داستان ها اومد وسط که این یکی آقا اصلاً بهش خوشبین نبود ولی خب مخالفتی هم نداشت و ظرف 8 سال چنان که ملت دسته دسته رفتن به احمدی نژاد رای دادن و این یکی آقا فوری اومد گفت من از اولش به اصلاحات خوشبین نبودم، دیدین که به نتیجه هم نرسید، ملت همین جوری
همین جوری که در حال شعار دادن بودن، همینجوری مونده بودن که این آقاهای نظام آخه چجوری این چیزها رو اینقدر دقیق پیش بینی میکنن که یکی گفت تکبیر، ملت هم مخالفتی نکردن گرچه خوشبین هم نبودن. 4 سال بعدش در حالی که همه به هم خوشبین بودند و مخالفتی هم نداشتن، یه آقای دیگه اومد تو نماجمه گفت آقا حالا ما یه روزی تو مجلس خبرگان یه سوتی زدیم، یه خاطره‌ای پرت کردیم، ولی از اولش به این یکی آقا خوشبین نبودم، دیدین که به نتیجه هم نرسید. ملت گفتن بدبخت اینا رو گفته بود، این بدبخت اینا رو گفته بود، ما گوش نکردیم. یه سال نکشید که دار دسته دولت خدمتگزار این یکی آقا پس زدن، پرچم یارو رو کشیدن پایین. این یکی آقا رو دیدار که در دیدار با آحاد غیور گفت من از اولش به این یارو خوشبین نبودم ولی مخالفتی هم نکردم، منتها دیدین که به نتیجه هم نرسید. همون موقع بود که پرچم این یکی آقا رو کشیدن پایین، انداختنش هست. بعد دوباره این یکی آقا اومد گفت که من از اولش هم گفته بودم به نخست وزیر امام خوشبین نیستم، ولی خب حالا آقایی کردم مخالفتی نکردم، ولی دیدین که طرف به جایی هم نرسید. این یکی اومد، روحانی اومد، رئیس جمهور شد گفت هستی ردیف میکنم، تحریم ها رو برمیدارم، ما مخالفتی نکردیم، حتی خوشبین بودیم. ولی پری روزا یه نفر در دیدار با آحاد غیور گفت من اول سالم گفتم که به مذاکره خوشبین نیستم و به جایی نمیرسد و دیدید که به جایی هم نرسید ولی مخالفتی نکردم. من خوشبین نیستم، مخالفتی نمیکنم اما خوشبین نیستم. و بدین سان هفته پیش استراتژی ببریم که خب بردم ببازیم بازم من برندم، چون پرده بر افتاد و باز تو ماندی و من و بدبختی ما بدین ترتیب ادامه خواهد یافت. محمدیای صلوات دوم بلندتر ختم کنن. بینندگان عزیز و محترم برنامه، حالا که میکروفون دستمه جا داره یه صحبتی با آقای روحانی داشته باشیم. گفتم شما هم باشید، خواست بزنه تک نیفتم. عرضم به حضور که آقای روحانی ای پیر خرابات، ای صاحب کرامات، کی شود آقا این شهر آباد؟ هر کس آقا بر این تخت نشست، پیمان خود با ما شکست. مرد حسابی فقط یه عده معدود که از جای معدود تغذیه میشن اونا باید حرف بزنن، اونا هم حرف بزنن، البته اشکال نداره، نقد کنن، اشکال نداره. چرا یه عده کم سواد بیان حرف بزنن؟ اساتید دانشمند ما، بزرگان دانشگاه ما خصوصی چرا حرف میزنن؟ چرا نمیان تو میدون؟ بله آقای روحانی سوال خیلی خوبی کردین جناب روحانی. ما الان اینجا جسارت میکنیم، پامون میکنیم تو کفش شما و بهتون میگیم چرا. مثلا آقا این اون تصویر رو بیار بالا، تصویر نشون بده، تصویر خانم ستوده. این تصویر خونه خانم ستوده است. نسرین ستوده وکیل آدم حسابی مملکت، همونجوری که مشاهده میکنید ریختن اون تو، زدن بعد از آزادی، البته آزاد شدن، در زمان شما آزاد شدن، دم شما گرم، ولی ریختن تو خونهشون. پس از آزادی این بلا رو خونه‌شون آوردن. کسی هم از دولت شما نه دلجویی کرد نه پیگیری شد، اصلا هیچی نشد. خانم بعدی رو بده لطفاً بیاد. بله اینی که می‌بینید جناب آقای دکتر ملکی هستن. جناب دکتر ملکی درست بعد از سخنرانی شما و درست که دعوت کردید اساتید دانشگاه به همکاری، از وزارت اطلاعات دولت شما بهشون تماس گرفتن و ایشون تهدید کردن. اینم خبرش بذار. دولت دکتر محمد ملکی فعال با سابقه ملی اینجوری شد، این بلا سرش اومد. اما یه آدم مهم دیگه، بده میکروفون. آقای روحانی یه آدم، این آقا رو میشناسی؟ آقای روحانی این آقا رو میشناسی؟ خانم بزن. ما چه گزینه دیگه ای داریم؟ چه آلترناتیو دیگری به جز صندوق رأی داریم؟ بنده به عنوان استاد علوم سیاسی به شما میگم هیچ گزینه دیگه ای نداریم. بله ایشون آقای دکتر زیبا کلام هستن. آقای روحانی این صحبت‌ها رو در فیلم انتخاباتی خود شما در حمایت از شخص شما کردن. مرد حسابی ایشون چند روز پیش گرفتن ایشون، درست چند روز قبل از سخنرانی شما که گفتن اساتید دانشگاه بیایند فلان کنند. بله اعلام دادستانی علیه دکتر زیبا کلام. اینم نامه که ایشون نوشته. یه چیز جالب نوشته بالا، آنکه دائم هوس سوختن ما میکرد کاش میآمد و امروز تماشا میکرد. بله کاش می آمد امروز تماشا میکرد. الان این اتفاقی که براشون افتاده، خودشون به گفته خودشون شما زنگ نزدین که از دلشون در بیارید. بعدی رو بده. بله روزنامه بهار بسته شد. یه سری روزنامه نگار
از نون خوردن افتادن، از کار بیکار شدن. هیچ کس از دولت شما نه عذرخواهی کرد نه دلجویی کرد، کلی امید ناامید شد، دریغ از یک اقدام عملی برای متوقف شد. بعدی رو بده. تهیه کننده فیلم سینمایی عصبانی نیستم امروز از دبیر جشنواره درخواست کردند که به احترام سینما ایران و برای حفظ آرامش در سینمای ایران این فیلم مورد ارزیابی نهایی در داوری قرار نگیره. بله، بعدم صداش در اومد که به درخواست تهیه کننده نبوده، تهیه کننده درخواستوندن که این کارو بکنه. از ترس لشکرکشی برادرها فیلمو کشیدن بیرون، سیمرغ بهترین بازیگرم دادن به یکی دیگه. بعد یه نفر از اون دولت جلوی این کارو نگرفت، حتی نرفت یه دلجویی کنه از این. آخه این درسته واقعا؟ این صحیحه؟ نه، شما آقای روحانی بگید این صحیحه واقعا؟ این واقعا درسته؟ این کار درسته واقعا؟ آینده تاریخ بر ما میبخشه؟ آینده تاریخ بر ما نمیبخشه. نمیبخشه آقای روحانی، نمیبخشه آینده تاریخ. هیچ آقای روحانی اینطوری پیش بره حال حاضر تاریخ اصلا بر ما گذشت بر ما نمیبخشه. نکن آقا جان، آقای رئیس جمهور منتخب، نکن آقای محترم، نکن آقای. چرا آخه کی شود آخه این شهر آباد که هر کس که بر این تخت نشست پیمان خود با ما گسست؟ نکن آقا، نکن، یه کاری بکن که هر کس بر این تخت نشست پیمان خود با ما شکست از ما گسست. جواب چه خبر چیه؟ مثلا چه خبر؟ سلامتی. خبری نیست دیگه. چی؟ چه خبر؟ سلامتی رهبر. سلامتی رهبر. چه خبر؟ اون زشته، اونو به کار نمیبریم. هیچی. در جواب چه خبر ملت میگن هیچی. ما الان 10 تا خبر همین الان پیدا کردیم، جمع کردیم، این 10 تا خبر رو میذاریم. اول 10می رو بذار. آقا داریم ضبط می‌کنیم. محسن قرائتی اومد زور زد تو چشای ملت و در مورد غرب گفت من معتقدم غربی‌ها در مسائل سکسی هم کلاسشون رفت. یعنی من گاهی میدیدم مثلا تو آمریکا بودم میدیدم که این همدیگر میبوسه، نگوش کردم واقعا وقتی میبوسه انگار مثلا شما کاگر میبوسی. بوسش صفر نبود. چرا برای دکترای 96 هم میبوسه، اما مادر بزرگ ما که منو میبوسید وقتی صورت منو میبوسید انگار مک میزه. اینها در مسائل کلاسه شده، فکر کردن اگر آزادی بشه به نفعشونه به ضررشونه. بله انگار کاگل میبوسه، آزادی هم به همین دلیل رفت تو پاچه‌شون. اون وقت شماها اینجا تو جواب چه خبر میگین چی؟ سلامتی. این همه خبر. در قرن 21 در زمانه‌ای که اولین ستاره هستی رو کشف میکنن ما در جواب چه خبر میگیم هیچی و اون وقت 2 نفر رو در ملأ عام اعدام میکنن. اینم خبرش. باز هم یک بار دیگر در ایران این اتفاق افتاد، 2 نفر رو در ملأ عام اعدام کردن. حالا به هر دلیلی متجاوز باید به اعمال خودش برسه، ولی اعدام در ملأ عام آقا تبلیغ خشونت. خدمت شما عرض شود که این همه خبر همش میگین در جواب چه خبر حرفای الکی میزنین. خبر بعدی رو بده ببینیم. آقا در مملکتی کشتیگیر با اسرائیلی رو تو شک نمیره. مرگ بر اسرائیل از دهان کسی نمیفته. رئیس جمهور سینه سپر میکنه میگه اسرائیل باید از نقشه فلان شه. صادق زیبا کلام میاد خیلی شیک اعلام میکنه که اسرائیل رو به رسمیت میشناسه. بفرما. اسرائیل را به رسمیت میشناسم چون که سازمان ملل آن را به رسمیت شناخته است. حرف حساب. حالا شما باز بیاید بگید در جواب چه خبر نمیدونم سلامتی رهبر. در اعتراض به نمایش صورت قمر بنی هاشم، ایشون قمر بنی هاشمه در فیلم رستاخیز. این 7مین خبر مهم هفته است. رستاخیز عمل در پیش فجر رو درو کرده، اینجوری برداشته، داس برداشته، فجر رو درو کرده. هم قمر هم رستاخیز درویش هیئت‌های مذهبی در اعتراض به این به نشان دادن صورت این آقا به همراه فرج الله سلحشور گرد هم آمدند و آقای سلحشور سخنان گوهرباری گفتند که ما نشون میدیم به شما. برابر ایشون گفتند که پربیننده ترین اثر روی زمین سریال منه، یوسف، که 6 ساله که پربیننده تره روی زمین. 4 میلیارد انسان یوسف را دیدند و این نشانه هست فلان. بعد اون وقت شما در جواب چه خبر بگو که نمیدونم خبری نیست. بفرما. اینم خبر. 6 ایشون ایران به دولت استرالیا به دلیل شرایط بد پناهندگان اعتراض کرد. ملت
اینم خبرگزاری جمهوری اسلامی. ایران به دولت استرالیا اعتراض کرد، یعنی میگه چرا با اینایی که از دست من فرار رو برقرار ترجیح دادن بد رفتار میکنه. اون وقت میپرسن چه خبر، میگیم بو گذاشتی یا نه؟ بله اولین ویدیو آقا این مهم این موزیکو خاموش کن. موزیکو بله. اولین ویدیو از مرزبانان اسیر شده توسط گروه جیش العدل منتشر شد. بسم الله الرحمن الرحیم. گروبان یکم جمشید داناییفر فرزند محمد، من و دوستانمون که در دست سازمان جیش العدل اسیر هستیم در سلامتی کامل به سر میبریم و از آنها هیچ گونه نارضایتی نداریم و که از حکومت جمهوری اسلامی ایران خواستاریم که خواسته آنان را برآورده کند تا ما به کانون گرم خانواده های خود برگردیم. ما از مسئولین عاجزانه درخواست میکنیم در این مورد در جواب چه خبر نگن، سلامتی فلان اینها. این بنده خدا سربازای مملکت گرفتار شدن دست این آدما، جون 5 تا آدم در میونه. ما آدمایی که این برنامه کار میکنن به همراه من و خیلی از آدمای دیگه که در مورد این بچه ها میدونن، علاقمندند که دولت ایران یه کاری بکنه، یه حرکتی بکنه که این سربازا به کانون خانواده خودشون برگردن. جواد ظریف سلبریتی دولت تدبیر رو امید قاطی کرد و خیلی تند و شدید از نمایندگان عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس انتقاد کرده، اونها رو به عوام فریبی و دروغگویی به مردم متهم کرده. اینهاش حمله ظریف به نمایندگان، گفته به ملت دروغ میگین، به مردم دروغ میگین، دروغ نگین. بله شما چه خبر؟ ما این خبرها رو داریم، شما چه خبر؟ نشر درست حسابی مملکت چشمه بعد از 2 سال بازگشایی شد و همچنین کتاب کلونال نوشته محمود دولت آبادی زمزمه های مجوز چاپش به گوش رسید. احتمال انتشار کلونال دولت آبادی آخر، احتمال، یعنی این نویسنده نامدار ایرانی بعد از این همه سال یک کتاب تو مملکت خودش نمیتونه چاپ کنه. میراث فرهنگی دولت آبادی، میراث فرهنگی مملکته. یک کلمه بنویسات قاب کنیم بزنیم دیوار، بعد کتاب نوشته اجازه چاپش نمیدن. حالا یه زمزمه های شده که بدن یا ندن. شما چه خبر؟ جناب آقای احمد عزیزی ملقب به کاک احمد که قدیم شکارچی بود در ملأ عام زد، تفنگش رو شکست. این هم عکساش. تفنگ ایشون بعد از پشیمونی از شکارهایی که کردند گفتند انسانی که حیوانات را میکشد بخشی از انسان بودنش را از دست میدهد. مملکتی که هر روز احتمال انقراض حیوانات رو به دلیل شکار بی‌رویه میشنویم، همچین اتفاقی میفته و ما در جواب چه خبر در این زمینه نمیگیم هیچی، میگیم سلامتی. اولین خبر مهم هفته پشت سر منه، اینجاست، این وره، این یکیه. در مملکتی که هیچ وقت به حقوق همجنسگرایان احترام گذاشته نشده، توهین‌های زیادی بهشون شده و میشه و تبعیض جنسیتی بیداد میکنه، ناگهان یک هنرمند محبوب میاد و ریسک میکنه و از محبوبیتش استفاده میکنه و در روز ولنتاین در حمایت از همجنسگرایان یک ویدیو کلیپ منتشر میکنه، موزیک ویدیو منتشر میکنه اینجوری. حرکتی که ایشون کرد بسیار حرکت بزرگ و ارزشمندی بود. تیم پلیتیک به نوبه خودش از ایشون به خاطر این حرکت بزرگ تشکر میکنه. خانم گوگوش دست در نکنه، خیلی هم عالی، دمت گرم. این همه خبر بعد تو میگی هیچی؟ برو بابا. مهمان این هفته شما علی اکبر موسوی خوئینی است. آقای موسوی خوئینی نماینده پیشین مجلس شورای اسلامی است. این هم بیوگرافی کوتاه ایشان به روایت پلیتیک.
شما خیلی فعالید روی برداشتن تحریم ها در آمریکا، مخصوصا روی خدمات اینترنتی و مخابراتی به موفقیت های جدیداً رسیدید. این موفقیت ها رو برای بینندگان ما توضیح بدید که چی هستش. عمده در واقع شاه بیت این موفقیتی که به دست اومد که با همکاری میشه گفت تقریبا میشه گفت اکثریت کسانی که توی آمریکا زندگی میکنن، گرایشات متعددی هم دارن، همراه بود، با پشتیبانی اونها بود. اینه که علاوه بر سخت افزارها، نرم افزارها و سرویس هایی که تا حالا فقط به صورت رایگان در ایران آزاد شده بود، مجوزش صادر شده بود، این دفعه حتی اوناییشون که با پول باید بخرن، مبادلات پولی هم بتونن داشته باشن. این یک کار بسیار پیچیده فنی و حقوقی بود، به خاطر اینکه میدونید تحریم‌های بانکی هنوز وجود داره و مشخصا در ارتباط با این نوع سرویس ها، یعنی پرسونال کامیونیکیشن میگن، ارتباطات شخصی، وسایل ارتباطات شخصی رو اجازه بدن پول براش مبادله کنن، کار بسیار سختی بود و نتیجهش در واقع این خواهد شد که از این به بعد مردم میتونن خرید هم داشته باشن. مردم مثلا خدمات اینترنتی چی میخرن مگه که مثلا فرض کنید میخوان یک اپل، وسایل اپل بخرن، میخوان یک آیفون بخرن، رسما هیچ وقت از ایران شما نمیتونید پول بفرستی به آمریکا یا به هر کشور دیگه‌ای که مربوط به اپل، یک شرکت آمریکایی هست، یک کامپیوتر بخری، یک حتی سافت‌وری که باید براش پول بدی، سافت‌وری که اصلی باشه، در واقع حالا بدلی نباشه، بعداً دچار مشکل بشین. از کی این عملی میشه این قضیه؟ شده از 14 فوریه، از همون بله یک دو هفته قبل این عملی شده، اجرا شروع شده. منتها از این به بعد کاری مهمی که باید صورت بگیره دو تاست، یکیش در داخل ایرانه. به هر حال بانک مرکزی، دولت آقای روحانی وقتشه که بیان قدم بذارن، بیان به دنبال این باشن که مستر کارت و ویزا کارت و اینا رو و سرویس‌های پرداخت آنلاین رو مثل پیپل رو مجوزش رو بگیرن در چارچوب قوانین بین‌المللی و مردم، این اشخاص در اختیارشون باشه که این وسایل رو بتونن در واقع خرید بکنن. در خارج کشور هم شرکت‌های مثل همین اپل و گوگل و یاهو و مایکروسافت و حالا اونایشون که راحت‌تر هستن میتونن با ایران به صورت کار کنن، باید برن پیگیری بکنن که این سرویس‌هاشون رو در وسایل شخصی مردم در دسترس قرار بدن که بتونن مردم این رو مستقیم خرید بکنن. نگاهی که از ایران به آمریکا داشتید از وقتی اومدید تو آمریکا تو این مدت آیا تغییر کرده نسبت به سیاست در آمریکا، نسبت به فرهنگ آمریکا، اصلا نسبت به آن چیزی که در ایران به عنوان آمریکا ازش یاد میشه؟ آمریکا در مورد این آمریکا الان شما چی فکر میکنید؟ ببین آهن هم تغییر میکنه توی یه سری حرارت‌های خاص. آدم که جای خودش داره و واقعا کسی واقع بین باشه دنیا رو که میبینه حتما یک چیزایی رو از زاویه دید دیگه‌ای در کشور خودمون مثلا ما به عنوان تابو مثلا ذهنمون بود و یه چیزایی رو خیلی خیلی عجیب و غریب بخاطر خودمون تصور می‌کردیم، ولی وقت وارد اون مجموعه میشی می‌بینی که چقدر متفاوت از اون وضعیت. خب قطعا نگاهت عوض میشه. مثلا من از آمریکا با توجه به اینکه تو کشور ما مذهب یه نقش خیلی مهمی می‌دونید داره، آمریکا رو من تا حدی که متوجه شدم اینجا هم مذهب خیلی مهمه نسبت به البته در قیاس به اروپا مثلا، ولی تفکیک نهاد بین مذهب با نهاد حکومت اینجا separation between church and state که خودشون میگن توی بیانیه‌هاشون اومده، این واقعا خیلی عجیبیه که تونستن این دوتا رو با هم دیگه منفک نگه دارن. منظورم جدای دین از سیاست نیست، منظورم نهادهای دینی از سیاسیه، کلیسا از حکومت. این چیز جالبی بود برای خود من. دومیش مسئله فکر میکنم خیلی مسئله شفافیت اینجا. حالا در بعد پارلمانی من بخوام مثال بزنم که ما در ایران تجربه کردیم، کنگره اینجا رو شما بخواید مثال بزنید، خیلی خیلی شفافیت به اصطلاح بالاست در اینجا. شما همه چی رو میتونید تقریبا اکثر مسائل مهمی که یک شهروند حتی عادی، متخصصین که جای خود دارن بخوان میتونن در واقع دسترسی داشته باشن و فعالیتی هم که توی پارلمان دارن انجام میدن اینها اطلاعاتش در اختیار عموم هست. اصلا خیلی عجیبه، شاید برای خود ما مثلا من حتی به عنوان نماینده مجلس عجیب بود که شما توی ایران نمیتونید توی داخل این به اصطلاح هیرینگا میگن، این جلساتی که میذارن که مثلا فرض کنید که وزیر یا یک مقامی رو متخصصی رو دعوت میکنن، نماینده‌ها میخوان باشون حرف بزنن راجع به یک موضوعی تصمیم بگیرن، مردم عادی همینجوری فقط با یک کارت شناسایی، حتی بعضا بدون کارت شناسایی داخل بیان اونجا، فقط از نظر امنیتی با چک بکنن بیان اونجا در دسترسشون باشه. تمام اینها به صورت زنده عمدهشون، مگر موارد جلسات خیلی محرمانه باشه که میتونید شما ببینید بیرون و شفافیت خیلی زیاده. 3 دقیقه بیشتر وقت نداریم البته.
راجع به اعتدال آقای روحانی. آقای روحانی موفق بوده در شعارهایی که داده تا الان، امید رو آورده، آیا تدبیر داره در برقراری اعتدال یا نه؟ ببینید این انتخابات اخیر و انتخاب آقای روحانی رو میشه در واقع اینجوری خلاصه بخوام بگم، یه مثال بزنم شاید راحت‌تر بشه جا انداخت و اونم اینه که فرض کنید یک ماشینی داره به سرعت مشخصی داره خیلی تیز میره به سمت یک دره خطرناکی. واقعا تو اون شرایط ما بودیم که کشور داشت میرفت به اون سمت، نزدیکای دره داشت میشد. این انتخابات به وجود اومد، ائتلافی از اصلاح طلبها و مجموعه اعتدالیون به اصطلاح نیروهایی که منتسب به آقای هاشمی بودن، آقای روحانی و مجموعه اینها، نهایتاً این اتفاق رو رقم زد. آقای روحانی تونستن بیان. من فکر میکنم ایشون به شکل کلی تا حالا موفق عمل کردن تو این چند ماه کوتاهی که ازشون گذشته، به خصوص در عرصه سیاست خارجی. اما در عرصه داخلی من فکر میکنم خیلی چالش‌ها و مشکلات خواهند داشت. با سختی این به اصطلاح خودشون قفل‌هایی که لازم به اصطلاح وارد بکنن و این مشکلات رو برطرف بکنن به سختی باز خواهد شد این قفل‌ها، ولی به نظر من شدنی هست. در کل بخوام بگم این به اصطلاح همکاری اعتدالی‌ها و اصلاح طلبها تا حالا موفق بوده، به خصوص که تجربه اون 8 سال مشکلاتی که ما داشتیم در دوران اصلاحات قطعاً از اونجا هم درس‌هایی گرفتن اصلاح طلبها من فکر می‌کنم و تا به حال در واقع رو به جلو. منتها از یک طرف دیگه جامعه مدنی من فکر می‌کنم به خاطر ساختار پیچیده‌ای که تو ایران هست که اجازه نخواهد داد برنامه‌هایی که آقای روحانی به مردم قول داده اونها رو همه رو طبق زمانبندی خودش در واقع اجرایی بکنه، باید نظارت خودش رو تقویت بکنه، جامعه یعنی دیدبانی خودش رو. شما برمیگردین ایران آقای موسوی؟ حق هر ایرانیه. نه برنامه داریم برگردیم. ما هم منم شخصا اگر بتونم برنامه‌ام اجازه بده به در اولین فرصت که دوست دارم در واقع برگردم. بله. بعد اینکه چه شکلی و اینها و کی این رو واقعا نمیدونم خودم. بعد دوباره دوست دارین که مثلا نماینده مجلس بشین یا رئیس جمهور بشین مثلا؟ فقط اجازه بدن ما توی ایران، یعنی تنها خواسته و آرزوی شخص من اینه که ما با خانواده‌مون بتونیم در داخل ایران مثل بقیه آدم‌ها افراد زندگی بکنیم. این خواسته اصلی منه. پلیتیک افتر مایلیکوان زد که رفت شبکه من و تو به عنوان کارشناس مصاحبه کرد و وقتی ازش پرسیدن چرا گفت وقتی رئیس جمهور عزیز ما تو مقاطع مختلف، رئیس جمهوران عزیز ما تو مقاطع مختلف با اکثر شبکه‌های مختلف صحبت می‌کنن. نه اون در خصوص اون شبکه‌های خاص اینجوری نه. و هنوز حرفش تمام نشده بود که عزیز جعفری فرمانده سپاه پلیتیک زد. جعفری به جای اینکه مستقیم توی چش روحانی نگاه کنه و کل کنه، در جواب انتقاد روحانی که گفته بود فقط کم سوادها در مورد توافق هسته‌ای حرف میزنند، گفت کار محقق‌ها اینه که حرفای دیگران رو بلغور کنند که با پلیتیک به در بگو دیوار بشنوه، زیرا به آدم با سوادا و روحانی رو زد. البته نمیشه که جعفری پلیتیک بزنه و پیروزآبادی هیچی نگه و پلیتیک نزنه. بله ایشون هم اومد وسط میدون و پلیتیک زد و در جواب آقای اوباما که گفته همه گزینه‌ها رو میزه، یه نگاه که به امکانات فتوشاپی موشکی ایران گفت توان نظامی ایران بیش از قدرت دفاعی آمریکا و اسرائیل است. پلیتیک دیگه مهم هفته رو البته ایرانی‌ها نزدن، امریکایی‌ها زدن. این همه مقامات ایرانی کرکری خوندن که امریکایی‌ها بیان یه بار دیگه بگن آقا گزینه‌ها دوباره رو میزا، دوباره فکر این فلان و گرز و چکش و این حرفا. ولی معاون وزیر خارجه آمریکا این دفعه پلیتیک زد، اومد به مقامات ایرانی و به جای اینکه بگه همه گزینه‌ها رو میزه، گفت اقدامات عملی ایران مهم است نه گفتار مقاماتم. و خلاصه اینکه آقا پلیتیک شد دیگه. کی پلیتیک دیگر رو به آقای بینندگان عزیز به من میگن که وقت برنامه تمام شده، با اینکه ما یه عالمه هنوز اینجا آدما پلیتیک زدن میتونستیم بگیم، ولی وقت برنامه تمام شده. پلیتیک نزن بهر کسی، اول خودت دوم کسی. این بود برنامه این هفته پلیتیک. من کامبیز حسینی هستم و فکر میکنم سیاست باهوش محترم آری پلیتیک، اما بی پلیتیک تا هفته دیگه و پلیتیک دیگه. مخالفت نداشته باشید و خوشبین باشید، چرا که دنیا نه جای زانوی غم هست و نه ارزش داره. پلیتیک هر جمعه همینجا 10 شب تهران. فیسبوک